تلفنتان زنگ زد استای مردک؟ آمدم در این 5 ساعت شما را که زنگ میزند؟ در این ساعت 5 ساعت فتیدین زنگ زده استای زنجی باشه الو سلام علیکم. و علیکم سلام خاطر کردی برادر اینجا آخی؟ بخشش برادر در وقت زنگ زدم یه مسئله مهمه پیش گپ زدم میتونیم؟ ها میتونیم با کجا را بیام؟ اگر تشویش نشه خودم روز با خونتون میام. خب بیا انتظارم چی گپ شده است؟ بخیر است بخیر؟ شما فتیدین؟ بشین کافه چای یگان چیز بیارم فتیدین؟ نه برادر خطا تشویش نتیر احمد روز گپ ایدی شب انتظارم که کی سحر میشه و خطا زنگ بزنم. بچه پریشان حال میتوی تینجی آخی خاطر کردی؟ دو ماه میشه و که چند تا بیمارخانه خوبای چیزی داشتم که فروختم. یک جراحی دیگه گذراندن در کرای 20,000 سومون در کرای یکی بیمهلت که برای من نمیتونم گفته که کی قرض برگردونم نمیتونم برای که ماشین ما تیلواری و زن ما هر چیز داشتم اما شکر فروختم. یک دقیقه اینه برادر بخشش برادر میدونم که غم دادم که ما دیگه علاج نداشتم حتما ما اسمیت را برمیگردم. در کدام بیمار خونه خواه مادر؟ من هم خطید میرم حاضر رفتن معنی نداره برای که در اومدن نمیمونم. خدمت اساسی همین بود که شما کردینش از آن خیلی چی علاج؟ خداوند مادرش شفا بده. مردک چرا عصبین؟ خیر نمیخواستین میگفتین که سوم ندارم. کار شدگی شد. چی خودتون خورده ایستاده اید؟ زنکی به عقل من برای اوزیخ نیستم که من جورا مسون دادم. وای بر حال ما واری جورا 2 ماه میشوه مادری برادر من در بیمارخانه خواب برادرم بیچاره سرسان و سرگردان یک بار من حالی او به خبر نشیدم بیچاره مجبور شد در خانه ما آمد.